سلام دوباره. اگر که خاطرتون باشه در قسمت قبل راجع به ارتباط برقرار کردن با افراد بدقلق صحبت کردیم و اینکه چطور شنونده مؤثری باشیم. قسمت بعد که میشه قسمت 4 کتاب درباره اینه که چطور رو در رو بشیم، رویارویی با افراد بدقلق. اسم این قسمت هست Standing up to difficult people، یعنی رویارویی با افراد بدقلق. A demanding colleague who coerces you into doing things their way. A critical family member. Your hostile teenager or annoying neighbor. Whoever they are and however they're being difficult, you'll know that there is a number of ways that you can respond. And those ways are not always helpful. یه همکاری که یه جورایی شما رو مجبور میکنه اون شکلی که اون دلش میخواد کار رو انجام بدین. یه عضو خانواده، یه فامیلی که خیلی اهل انتقاده، یه نوجوان خشن یا یه همسایه رو اعصاب. هر کدوم از این آدم ها که باشن، به هر حال ما سر و کار داریم با آدم های بدقلق و یک راههایی وجود داره برای برخورد با اونها. هرچند این راههایی که ما استفاده میکنیم همیشه راههای مفیدی نیستند. Maybe you find it difficult to express yourself calmly. Or perhaps it's not easy to be open and honest. What to do? Learn to be more assertive. When you're more assertive, you'll be able to respond to other people without blaming, attacking, or shrinking. ممکنه برای شما سخت باشه که با آرامش بتونید نظراتتون رو بیان بکنید، یا اینکه اصولاً صادق بودن و باز بودن توی گفتگو براتون سخت باشه. راهش چیه برای اینکه این مسائل رو بتونین باهاش کنار بیاین؟ راهش قاطعیته. Learn to be more assertive. Assertive یعنی قاطعیت داشتن. When you're more assertive, you'll be able to respond to other people without blaming, attacking or shrinking. میگه زمانی که شما آدمی باشین که قاطعیت دارین، میتونین با آدم‌ها جوری رفتار بکنین که لزوماً به معنی سرزنش کردن، حمله کردن یا خرد شدن افراد نباشه. خب، حالا توضیح میده که چطور میشه قاطعیت داشت. Being assertive involves initiation and action. It involves the ability to act with firmness and commitment, but also to be open to negotiation and compromise. میگه برای اینکه شما قاطعیت داشته باشین، در وهله اول نیازمند اینه که بتونید قدمی بردارید و پیش قدم بشید. نیازمند اینه که بتونید فرمنس در واقع باز همون قطعیته و تعهد داشته باشین و همچنین آماده مذاکره و مصالحه باشین. حالا شروع میکنیم تو بخش‌های مختلف توضیح دادن این که ما چطور میتونیم آدم قاطعی باشیم. How to be assertive. Being assertive includes identifying and explaining the problem, saying how you feel, acknowledging your part in the situation, saying what you do and do not want, acknowledging the reply, knowing how to stand your ground, being able to negotiate and compromise, and identifying solutions, way forwards and consequences. خب چطور میتونیم قاطع باشیم؟ این رو به چند مرحله در واقع تقسیم کرده نویسنده. Identifying and explaining the problem. تشخیص و توضیح مشکل. Saying how you feel. توضیح دادن این که چه احساسی دارین در نتیجه این مشکل، چه احساسی بهتون دست میده. Acknowledging your part in the situation. توضیح این که اذعان به نقش خودتون توی ایجاد اون مسئله. Saying what you do and do not want. توضیح این که چه چیزهایی رو میخواین و چه چیزهایی رو نمیخواین. Acknowledging the reply. پذیرفتن، در واقع اذعان کردن به پاسخی که میشنوین. Knowing how to stand your ground. بدونید که چطور از موضعتون دفاع بکنید. Being able to negotiate and compromise.
امکان اینو داشته باشید که مذاکره و مصالحه بکنید و همچنین identifying solutions, ways forwards and consequences, تشخیص راه حل ها و راههای پیش رو. خب حالا اینا رو دونه دونه جدا میکنه و توضیح میده که برای من شخصا خیلی مفید بوده، امیدوارم برای شما هم مفید باشه. Identify and explain the problem. تشخیص و توضیح مشکل. First, you need to identify for yourself and then say to the other person what exactly the problem is. Stick to just one issue. Don't bring up a list of problems and issues. در وهله اول برای اینکه آدم قاطعی باشین باید خودتون تشخیص بدین که مشکل چیه. با یه آدم بدقلقی برخورد دارین، میخواین باید بتونین تشخیص بدین یا اصلا مشکل من با این آدم چیه. And then say to the other person what exactly the problem is. و بعد بتونید به طرف مقابل دقیقاً توضیح بدید که مشکل چیه. اینش مهمه. Stick to just one issue. تنها به یک موضوع بپردازید. Do not bring up a list of problems and issues. یک فهرستی از مسائل و مشکلاتی که با طرف دارید رو لیست نکنید. یعنی با یک مسئله که باهاش دارید وارد مذاکره میشید. Be clear and specific. شفاف و واضح و مشخص صحبت بکنید. Do not expect someone to be a mind reader and know why it's a problem for you. انتظار نداشته باشید که آدم‌های دیگه بتونن ذهن شما رو بخونن و بدونن مشکل از دید شما مسئله کجاست. Tell them. بهشون بگید. There's no need to run off a long list of examples of past offenses. لازم نیستش که یک فهرستی از تمام اشتباهات و اشکال‌های گذشته رو دوباره هی تکرار بکنید. خب پس این شد identifying and explain the problem. مشکل رو بشناسید، تشخیص بدید و توضیح بدید به طرف مقابل بدون بازگشت به مسائل و مشکلاتی که در گذشته با اون آدم داشتید. مرحله دوم say how you feel. احساساتتون رو بیان بکنید. Just as you can't expect the other person to know why you have a problem, don't expect the other person to know how you're feeling. همونطوری که نمیتونید انتظار داشته باشید که طرف بدونه که شما چرا یه مشکلی باهاش دارید، نمیتونم انتظار داشته باشید که بدونه چه احساسی این مسئله در شما ایجاد میکنه. Are you embarrassed, angry, confused or upset? آیا خجالت زده شدید؟ عصبانی هستید؟ گیج هستید؟ یا ناراحت هستید؟ If you choose to tell the other person how you're feeling, make sure you own your feeling. Don't tell them that they are making you feel like you do. زمانی که اگر تصمیم میگیرید که راجع به احساستون با طرف مقابل صحبت بکنید، طرف یه کاری کرده شما عصبانی هستید میخواید باهاش صحبت بکنید، میگه اگه تصمیم میگیرید که این کارو بکنید مطمئن باشید که شما اون احساسات شماست و وقتی که بیانش میکنید به طرف مقابل نگید که اون باعث میشه شما این احساس رو داشته باشید. امیدوارم واضحه. اگه یه جایشو نمیفهمین برام تو دایرکت بفرستین که بتونم بیشتر بازش بکنم. خب پس این شد صحبت کردن راجع به احساسات. Acknowledge your part in the situation. اذعان به نقش شما در ایجاد یک شرایط، یک وضعیت سخت. Remember, other people do not necessarily have your standards and values. So do not at any point say, there must be something wrong with you, or any decent person wouldn't do that. Instead, it's appropriate you may want to acknowledge your part in the issue. به خاطر داشته باشید که آدم‌های دیگه لزوماً استانداردها و ارزش‌های شما رو ندارند. پس در هیچ مقطعی به طرف بر نگردید بگید که حتما یه اشکالی تو داری که این احساس رو در من ایجاد کردی، یا اینکه هیچ آدم درست حسابی این مدلی که تو رفتار میکنی رفتار نمیکنه. Instead, if it's appropriate, you may want to acknowledge your part in the issue. در عوض اگر که میشه نقش خودتون رو به رسمیت بشناسید، بپذیرید که شما هم در ایجاد یک موقعیتی نقش داشتید. برای مثال
I admit I talk about my work a lot. I know I like plans to be definite. بعد داره مثال میزنه. برای مثال یعنی خودتون اگر که احساس میکنید که مثلا از طرفی انتظار بیش از حدی دارید بگید که آره من میدونم که مثلا خیلی راجع به کارم حرف میزنم، یا من میدونم. یعنی به نوعی بپذیریم که در ایجاد یک موقعیت ما هم نقش داشتیم. بخش بعد. Say what you do or don't want. چیزی رو که میخواید انجام بشه و چیزی رو که نمیخواید به زبون بیارید. خب next you need to say what exactly you do or do not want to happen. If you don't say what you do or do not want, all you'll have done at this stage is dump your problem on the other person. میگه دقیق بگید که چه چیزی میخواید و چه چیزی نمیخواید. چون اگه این کارو نکنید، در واقع تنها کاری که در این مقطع کردید اینه که مشکلتون رو انداختید جلوی طرف مقابل. ولی اگه یه چیزی آزارتون میده، بگید که آقا این رفتار من آزار میده و من میخوام که تو این کارو بکنی یا این کارو نکنی. چون اگه اینو نگین، فقط اعلام کردین که آقا این کار تو رو اعصاب منه. Be specific. Keep it short and concise. Your point will be lost if you ramble. Don't give lots of excuses. All you need is one genuine reason why you do or do not want to do something. میگه خیلی دقیق و کوتاه و خلاصه اون چیزی رو که میخواین بگین. چیزی که میخواین و چیزی که نمیخواین. برای اینکه اگر که خیلی بخواین کشش بدین، اصل موضوعی که میخواین مطرح بکنین فراموش میشه. میگه هی اکسکیوز و بهانه نیارین. تنها چیزی که لازمه یک دلیل متقنه که چرا و به چه دلیل شما یه چیزی رو میخواین یا یه چیزی رو نمیخواین. بخش بعدی. Acknowledge the reply. به پاسخ هم در واقع acknowledge the reply یعنی یه جورایی پاسخ رو به رسمیت شناختن. Once you have said what the problem is, how you feel and your part in it, you can just wait for the other person to respond. Or you can ask, what do you think? Or how do you feel about it? خب، زمانی که شما توضیح دادید مشکل چیه، چه احساسی نسبت به این مسئله در شما ایجاد میشه، الان زمانی اینه که صبر بکنید و پاسخ طرف مقابل رو بشنوید. در واقع اصل از موضوع رو توضیح دادیم، مشکل رو توضیح دادیم، رسیدیم به این جایی که طرف مقابل به ما پاسخ بده. ممکنه پاسخ بده، ممکنه نده. اگه پاسخ نداد، ما میپرسیم که what do you think؟ نظر تو چیه؟ یا how do you feel؟ چه احساسی داری؟ Asking for their point of view or opinion shows that you're expressing your opinion and feelings about what you do or do not want and not just making demands. وقتی که نظر اونها رو جویا میشین، نشون میده که شما فقط هدفتون این نیستش که حرف خودتون رو بزنید، بلکه این که طرف مقابل چی میخواد هم براتون مهمه. حالا اینجا use your listening skills here. Do not interrupt, defend or argue. Just listen. اینجا میگه که اون توانایی هایی که راجع به گوش دادن به آدم ها تو فصل قبل کار کردین اینجا به دردتون میخوره. Do not interrupt. نپرین تو وسط حرفش. از خودتون دفاع نکنید. بحث و جدل هم نکنید. Just listen. پس چی شد؟ مشکل رو توضیح دادیم. احساسی که در ما ایجاد میکنه رو توضیح دادیم. نقشی که خودمون در ایجاد اون مسئله داشتیم رو توضیح دادیم. حالا زمان اینه که از نظر طرف رو بخوایم و گوش بدیم. You may not agree with the difficult person's view, but you've acknowledged that this is how they see it. وقتی که گوش دادیم ممکنه لزوماً با نظرش موافق نباشیم، ولی گوش دادن نشون میده که ما برامون مهمه نظر طرف مقابل چی باشه. Be aware that being aggressive can get in the way of communicating what you are angry about. People stop listening to you and focus on your anger instead. میگه حواستون باشه که تو این مقطع وقتی که توضیح طرف مقابل رو میشنوید عصبانیت به خرج ندید، به خاطر اینکه عصبانیت راه دیالوگ داشتن رو خراب میکنه، راه ارتباط رو قطع میکنه.
و طرف مقابل دیگه به حرفای شما گوش نمیده، بیشتر به خشم شما توجه میکنه. Try to keep your tone calm and neutral. Avoid whining or coming across as hostile in any way, and notice if you interrupt. Catch yourself and say, oh sorry, go ahead, and let the other person finish. سعی بکنید که لحنتون آروم و بی‌طرف باشه. غر نزنین و به نظر دنبال درگیری و تقابل نیاین. و اگر که یهو پریدین وسط حرفش، حواستون باشه عذرخواهی کنین، بگین ببخشید پریدم وسط حرفت، ادامه بده. اجازه بدین آدمه طرف مقابل توضیحاتش رو تکمیل بکنه. حالا know how to stand your ground. بدونید که چطوری از مواضعتون دفاع بکنید. When people sidetrack you or bring up other issues, it's easy to get distracted and for the situation to escalate or spin off in another direction. زمانی که آدم‌ها شما رو به حاشیه میرونن، بحث رو به حاشیه میرونن، خیلی راحته که آدم حواسش پرت بشه یا اینکه بحث بالا بگیره یا اصلا مسیرش عوض بشه. راهش چیه؟ Repeat it calmly until you feel that you are being heard. موضوع رو با آرامش تکرار بکنید تا جایی که احساس بکنید که طرف داره صدای شما رو میشنوه. بخش بعد. Be able to negotiate and compromise. توان این رو داشته باشید که مذاکره بکنید و مصالحه بکنید. Where possible, aim to negotiate or compromise. Look for solutions and alternative courses of action. جایی که امکانش هست سعی بکنید مذاکره و مصالحه بکنید. به دنبال راه حل و جایگزین هایی باشید. Find common ground for a solution. یک زمین مشترک پیدا بکنید که بتونید بر اساس اون یه راه حل پیدا بکنید. Try to offer an alternative that works for you and benefits the other person as well. تلاش بکنید که یک جایگزینی پیدا بکنید که هم برای شما مناسب باشه، هم به طرف مقابل سود برسونه. Meeting someone in the middle will always be the most constructive approach for conflict resolution. But if you do choose to negotiate or compromise, bend as far as you can, but no further. Know what your limits are and stand your ground. پیدا کردن یه جای وسط دوتا نظر همیشه سازنده ترین نوع برخورد با آدم های بدقلقه. یعنی یه جای اون وسط که هر دو راضی باشن، توافق برد باشه برای هر دو طرف. اما اگه تصمیم میگیرین مذاکره بکنین و مصالحه بکنین، یه جایی برای خودتون خط قرمز داشته باشین. یعنی هر چی که طرف مقابل گفت رو قرار نیست باش مصالحه بکنین. و در نهایت identify solutions, way forwards and consequences. تشخیص راه حل‌ها، راه‌های پیش رو و عواقبش. این خیلی مهمه. It's helpful to ask yourself these questions. میگه مهمه که این سوال‌ها رو قبل از اینکه برین وارد مذاکره با طرفتون بشین از خودتون بپرسین. What do I want and not want? چه چیزهایی میخوام و نمیخوام. What do I want the other person to do or not to do? میخوام طرف مقابل چه کارهایی بکنه و چه کارهایی نکنه. What am I prepared to compromise on? تو چه چیزهایی من حاضرم عقب نشینی بکنم. How far will I negotiate? What are my limits? تا کجا حاضرم مذاکره بکنم و مرزها و خط قرمزام کجاست. And what will the solution, way forward and consequences be if the other person refuses to cooperate? اگر طرف مقابل حاضر به همکاری نشد، راه حل‌های پیشنهادی من چیه؟ Having thought about what exactly you do or do not want and how far you're prepared to negotiate and compromise, you will need to decide what the solution will be if the other person digs their heels in and refuses to cooperate. قبل از اینکه وارد مذاکره میشین باید به این فکر بکنین که دقیقاً چه چیزی میخواین و اگر طرف مقابل زیر بار نرفت شما چه برخوردی میکنید. یه ذره بیشتر از 20 دقیقه میشه امروز. It's important to think in terms of solutions and consequences, not threats or punishments. مهمه که به راه حل‌ها و عواقبش فکر بکنیم، نه به تهدیدها و مجازاتها. وقتی که میریم با کسی که آدم بدقلقی مذاکره بکنیم. Thinking in terms of solutions and consequences is a powerful way to deal with difficult people because you engage the rational, reasonable side of your brain.
شیوه فکر کردن به راه حل‌ها و عواقب شیوه مناسبیه برای برخورد با آدم‌های بدقلق، به این دلیل که شما از اون بخش منطقی و مستدل مغزتون استفاده می‌کنید. Thinking of solutions, alternative courses of actions and consequences gives you control and puts you in charge. فکر کردن درباره راه حل‌ها و شیوه‌های جایگزین برخورد با اون مسئله به شما کنترل وضعیت رو میده. So slow down, think of potential solutions before responding and ask yourself, what's my best choice? در نتیجه وقتی که میخواید با کسی وارد گفتگو و مذاکره بشید، اول سرعتتون رو کم بکنید، به راه حل‌های بالقوه فکر بکنید و به این فکر بکنید که بهترین انتخاب من چیه. خب این شد این بخش 21 دقیقه راجع به قاطعیت و اینکه چطور قراره از موضعمون دفاع بکنیم در رابطه با یک آدم بدقلق. در بخش بعدی بیشتر به این میپردازیم که چطور اعتماد به نفس لازم برای آدم قاطعی بودن رو باید در خودمون ایجاد بکنیم. فعلا مراقب خودتون باشین، تمرین بکنین. اگه سوالی داشتین یا یه جایی براتون جا نیفتاد حتما برام پیام بدین. دوست دارم نظراتتون رو بشنوم. خداحافظ.